شهریگری را از کهن ما برای دیگران بگذاشتیم. برای نشان دادن فرهنگ، هنر، تمدن و اندیشه پر افتخار ایران 7000 ساله، آثار سیاوش اوستا را به زبانهای پارسی، فرانسوی و انگلیسی بخوانید و به دوستان و یاران ایرانی و غیر ایرانی و حتی به دشمنان هدیه بدهید تا دشمنان نیز دوست شوند. برای آشنایی با آثار سیاوش اوستا به سایت اینترنتی سیاوش اوستا بروید. avesta.net اوستا با W avesta.net. ز پندار و گفتار و کردار نیک فریدون فرخ فرهمند شد، خرد پیشگان نیز از راه او برفتند تا دیو در بند شد. از این سه بجو راه جنات عدن، رهی که از عدن تا خداوند شد. مهربان یاران، درود دارم به همه شما نازنین ها در هر کجای جهان نشستید و این برنامه رو به سان هر هفته، به سان هر برنامه، به سان 40 سال تلاش خردمندانه در راستای روشنگری شما به رایگان و از جان و ثروت خانه و خانواده مایه گذاشتن برنامه امروز را آغاز میکنیم و باز آنچرا که نمیدانید رو و یا کمتر میدانید رو به آگاهیتون میرسانیم و این نتیجه زحمات شبانه روزی است که تلاش میکنیم، پژوهش میکنیم، پژوهشگر تلاش میکنه تا شما که آسوده در خانه نشستید، از کار روزانه آمده اید، الانم که قرنطینه هستید، اطلاعاتی رو به دست بیارید که شاید بتونیم جهان بهتری رو بسازیم. این روزها سر شما رو بند کردن در ایران روی قضیه امام زمان، این رو قبلنم براتون گفتم، دوباره هم تأکید میکنم، هیچ عصبانی ناراحت هم نشید، خولم نباشید از طایفه مقلدین که دنبال این شعارها میرن. یک، دنبال شعارگران نرید، مقلد نباشید. دو، خر نشید تا سوارتون نشن. و سه، نترسید که حرفی رو بزنید که توی دلتونه. خیلیاتون به من میگین حرفای ما رو میزنید تا سیاوش اوستا. و چهارم، خیلی مهمه، این چهارمیش مهمه، گوش کنید بچه ها. بهتون میگم بچه، هر سن و سالی که داریم بچه هستیم. بچه ها گوش کنید، چهارمیش خیلی مهمه، جوگیر نشید. با تبلیغات اینقدر میکوبن تو مختون، جوگیرتون میکنن. مهدی جان مهدی جان گویان شما رو جوگیر میکنن، به گونه ای که بچه کوچیکه داره قرآن خونه و دلانه میره مهدیه، مهدی جان میخونه، بعدم میره ببینه وای که پول نداره، که دکون پول نداره، که میره خواننده میشه. حالا جوگیر نشید، اینو خوب گوش کنید. جریان امام زمان که من بهتون گفتم از سوشیانت میترا خردمندانه اومد، زرتشت ها خردمندانه با اون عنوان ناجی برخورد کردن، همین کرونا جریان امام زمانه بهتون میگم. ولی خرد داریم و بیخردی داریم، اندیشمندی داریم و سقوط داریم. همین بیل گیت و جف مال آمازون و
ریچارد برانسون در فلانجا و زاوینیل در اینجا و جورج سوروس و اینا همه امام زمانی کار میکنن، اما با خرد. شما ها که گولتون میزنن یک گوشت آخوند مهدی مهدی کن سر هیچ، گول خوردگان زمان هستی. چون مهدی که اینا میگن، اون مهدی 1300 ساله مرده است. چگونه؟ من اینو در کتاب اسلام منهای روحانیت نوشتم 40 سال پیش. حالا بعد 40 سال دوباره به شما میگم. ایشون آقای مهدی وقتی که کوچولو بود گفتن غیبتی کرده ایشون، اسم غیبتی بودشن غیبت صغرا، قایم شد چون میترسید بکشنش. همه بابا بزرگاش اینا رو زده بودن، کشته بودن، زندانی بودن، میترسید بودن، قایم شد. وقتی قایم شد یه خانواده ای هم بود به نام عثمان ابن سعید، گفت ما پول خوبی میتیم از بابا بسازیم. ببینیم همه به بیل گیت برمیخوره از اون قدیم تا الان. ما پول خوبی میتونیم از این بسازیم. خب چیکار کنیم؟ میشیم ما نایب ایشون. شد آقای عثمان ابن محمد به مدت چند سال، شد 5 سال تقریبا یا 4 سال، شد نایب آقا مهدی. میومد تو کوچه و بازار شیعه میگه که میگرفت خرش میکرد پول و ثروت اینا، ثروت زیاد شد. افتاد آقای عثمان مرد، پسرش آقا محمد اومد، محمد ابن عثمان. محمد ابن عثمان که اومد 39 سال نایب آقا بود، تشکیلات و فلان و اینا، زیرزمینی رو زمینی فلان اینا، امپراتوری بیل گیت و آمازون و اینا همه دستش، میخورد و میخوابید و امپراتوری رو انداخت بود. تا ایشون هم میفته میمیره آقای حسین ابن نوبختی، که این آقای نوبختی ایرانی بود، این میاد زمام امور به دست میگیره. 23 سالم خانواده نوبختی نایب آقا مهدی هستن، که آقا مهدی حالا مرده یا زنده اینا نایبش هستن، دکونو میگردونن. آخرینش علی ابن محمد سمریس. علی ابن محمد سمری از همه این نواب باحال تره، چه یعنی نواب اربعه میگن، 4 تا نایب که داشته، 4مش این آقای سمریه، خیلی باحاله. 3 سال نماینده است. بعد 3 سال میاد میگه آقا برای من یه نامه نوشته. حالا ببینید، چون اینا کلن دوران نمایندگی نواب اربعه 69 سال بوده، اگر ما در نظر بگیریم که از همون 3 سالگی مهدی مرده اینا دکون وا کردن، یعنی در 3 سالگی مونده اینا 69 سال دکون وا کردن. اما اگر باز بیایم مورد دوم رو بپذیریم و بپذیریم که اینها 69 سال نایب بودن، 3 سال ما هم داشته 72 سال، اینجا در زمان علی ابن محمد سمری یارو میمیره، اگر ما بیایم این بپذیریم، یعنی آقا 72 سال بوده دنیا رفته که مرده دیگه. حالا خودش داره میگه من مردم. ببینید نامه مینویسه از محمد سمری، نقل در تاریخ، همه مورخین اینو نوشتن و تایید کردن، کسی هم تکذیب تا حالا نکرده، اینو از جمله چیزایی که تکذیب نشده. میگه که آقا محمد، خوب گوش کن بابا جون، آقا علی ابن محمد سمری، من دارم میمیرم، میرم پیش خدا، یعنی دارم میمیرم، از این بعد هر کس اومد مدعی شد که نایب منه، منو دیده، با من صحبت کرده، چای خورده، هندوانه قاش کردیم، دروغ میگه، دروغ میگه، ضد من و ضد خداست، و این رو تو به همه ابلاغ کن که ما رفتیم دیگه خدافظ. عین این نامه رو من 40 سال پیش در کتابم اسلام منهای روحانیت که به آگاهی شما رسوندم، شخص خمینی اونو در حضور خودم که باهاش پشت سرش بودم کوبید و تهدید کرد 40 سال پیش، من آوردم. پس شما بدونید که دکان بسته شده بچه‌ها، خل نشین. عید شما بهار، نوروز، زایش زرتشت، جشن مهرگان، هر روز جشن دارین، هر ماه جشن دارین، جز به شادی نکوشید، ولی شر و شر بذارید کنار، عصبانی هم نشید، فلان هم شد موارد عرض کردم، خرم نشید. آقای محمد رضا عالی پیام، این هنرمند نازنین، واسه خاطر یک نامه به امام زمان نوشته، 1 سال رفت زندان، 2 تا دندونش هم از دست داد، از دست آدمای ابله و اخر. و بعد این ابله و اخر رو نمیدن که اینا خر میشن که اون نواب عربی که الان باز اسمای دیگه دارن روی اینا سوار بشن، یعنی همیشه مقلده خره هست سوار تو میشن، الاغ یک دلار هم به تو نمیدن. امروز از دلار هم میگم گوش کنید و از اون بهره ببرید. حالا آقای دوست عزیز من محمد رضا عالی پیام که درود دارم بهش، 1 سال رفت زندانی کشید به خاطر این نامی که واسه امام زمان نوشت. حالا ببین خود اینا تو تاریخ چی گفتن، جریان علی ابن محمد سمری که میگه آقا امام زمان مرده، همه علما هم اینو قبول دارن و مورخین که اینا رو نوشتن دیگه. اونجا با ایشون طنز زیبا و قشنگی داره در مورد
که دیگه این دفعه شعر نیست، صحبت میکنه. اینو گوش کنین تا بریم و بیاییم. دوستان سلام، مطالبی که امشب میخوام براتون بگم ممکنه برای خیلی ها ایجاد شبهه بکنه که عالی پیام باز پاشا گیریمش دراسر کرده و یه حرفایی میزنی که نباید بزنی. من یک بار در رابطه با امام زمان یک شعری گفتم، درد دلی با ایشون کردم، صحبتی با ایشون داشتم که خب یک سال حبسش هم کشیدم و خیلی هم برام عوارض داشت. یه بار یه برادر ارزشی یقه منو همین جوری گرفت و مشتشو پر کرد، گفت فلان فلان شده یه فلان، حالا دیگه کارت به جایی رسیدی که برای امام زمان شعر میگی؟ گفتم شعر منو شنیدی؟ گفت نه. گفتم خب برو بشنو بعد بیا با هم صحبت کنیم. چنان کوبید توی فکر من که دوتا دندونم شکست. یک عکسی اومد از یک برادر روحانی به نام حجت الاسلام قاسم ترخان، مدیر گروه تخصصی علوم انسانی قرآنی پژوهشگاه فرهنگ و اندیشه، در رابطه با این که آیا امام هم مریض میشن یا نمیشن، که ایشون پاسخ داده بودن میشن. خب این حرف رو دیگه آیت الله حیدری یا آیت الله برقعی نزده که اصلا به امام زمان اعتقاد ندارن، یک روحانی ولایی داره میزنه. باز چون یک جمله کوتاه بود از ایشون رفتم گشتم توی خبرگزاری مهر 22 فروردین متن کامل رو خوندم. سوتیتر این مطلب این بود: عالم بر اساس نظام اسباب و مسببات داره می شود، لذا ممکن است امام زمان به بیماری مبتلا شود و از ما بخواهد برای سلامتیش دعا کن. این سوال رو، این پاسخ رو در جواب یک سری سوالات دیگری که از ایشون شده بود داده بودن، یعنی پاسخ به سوال بود. مطلب طولانیه، من همین سوتیت رو میخونم چون با این قسمتش کار دارم. و ایشون گفته بودن که بله، امام هم مثل ما در مسائل بدنی مثل ما هستن. حرف درستی هم زدن، خود پیغمبر میگه انا بشرون مثل کن، وقتی پیغمبر مثل ما هست به غذا، به هوا، به بهداشت، بر اینها احتیاج داره، خب امام که جای خود داره. من از این جهت خوشحال شدم که اینقدر لخت و بی‌پروا و رک به سوالات جواب میدن، احتمالا این سوالات رو نسل جوان از ایشون کردن. این پاسخ ایشون یک سری سوالات دیگری رو متعاقبا در ذهن من ایجاد کرد که ممکنه در ذهن خیلی دیگه ایجاد بکنه. من اینها رو مطرح میکنم و از ایشون میخوام که پاسخ بدن تا هم من روشن بشم، همون کسای دیگری که مثل من اینطور سوالات براشون ایجاد شده روشن بشن، و من قول میدم که پاسخ ایشون رو در کانالم بگذارم. ایشون فرمودن امام ممکنه به بیماری مبتلا بشن. خب حالا اگر خدای نکرده امام به بیماری کرونا مبتلا شدن به مراکز درمانی رجوع خواهند کرد یا رجوع نخواهند کرد؟ اگر رجوع کنن با چه کارت شناسایی رجوع خواهند کرد؟ با نام حقیقی خودشون؟ که این منتفی امام، هویتش نباید برای مردم عادی فاش بشه. یا با کارت شناسایی جعلی به نام کسی دیگری که این هم منتفیه؟ خب امام معصوم که هیچ وقت دروغ نمیگه، مهدیه بگه من حسینم حسنم. پس رجوع امام به مراکز درمانی منتفیست. آیا امام به داروخانه رجوع خواهند کرد برای خرید دارو و خوردن یا رجوع نخواهند کرد؟ اگر امام رجوع کنن به داروخانه، خب دفترچه بیمه که ندارن، باید آزاد بخرن. کارت آب بانک هم که ندارن که بخوان پولش رو حساب کنن، بنابراین باید پول نقد بدن. خب امام پول نقد از کجا دارن؟ درآمدی مگه دارن؟ پول تو جیب امام چیکار میکنه؟ بنابراین رجوع امام به داروخانه هم منتفی میشه، چون میبینیم همه راه بسته است. راه سوم این که امام در خانه بشینن، خودشون رو قرنطینه بکنن و سعی کنن که با خوددارویی، مثل همون کاری که ماها میکنیم یا خیلی های دیگه میکنیم، خودشون رو خوب کنن با دعا و توسل و سایر چیزها. سوال اینه اگر امام در قرنطینه بشینن چه کسی بهشون غذا خواهد داد؟ غذاشون رو از کجا تهیه خواهند کرد؟ خود ایشون توی این گزارش که من خوندم نوشتن که مثل ما نیازهای بدنی خواهند داشت. آیا از آسمان برایشون غذا میاد؟ خب اگر از آسمان برایشون غذا میاد، دارو هم میتونه بیاد. و اگر از آسمان دارو میاد، ایشون مورد حمایت آسمانی هستن، خب اصلا برای چی مریض میشن؟ نشن مریض که بخواد برایشون دارو بیاد.
یه مسئله دیگه که من همیشه با این مشکل داشتم، دعا برای سلامتی امام زمانه. اگر امام زمان رو خداوند نگه داشته که روزی بیاد و زمین رو از ظلم و جور پاک بکنه، پس خودش هم نگه دارندشه، پس امام زمان نخواهد مرد، امام زمان به بیماری دچار نخواهد شد که مرگ در پی داشته بشه، تصادف نخواهد کرد، از بلندی نخواهد افتاد جایشون بشکنه. خدا حافظ خود امام زمان هست. بنابراین وقتی که میگن آقا برای سلامتی امام زمان دعا کنید، این دعا کردن بیشتر نفعش برای دعا کننده است که یه ثوابی ببره بره تو بهشت، نه برای دعا شونده، چون دعا شونده رو خدا خودش نگهداری میکنه. خیلی ماجرا من تا حالا سر این دعا برای سلامتی امام زمان داشتم که حالا به موقع خودش مطرح خواهم کرد. خیلی دوست دارم جواب میشه. مورد دیگه این جریان مفخوری آخونده است که امروز میخوام بهتون بگم و ثروت هایی که اینا دارن و جریان کرونا است. من دیدم پرویز صیاد رفیق ما یک مطلب قشنگی رو به بهانه نوروز زده و آخرش دو تا فیلم قشنگ از این آخونده های ابله گذاشته و بازی همین بلاحت میرسونه. یعنی همین که برخی در جامعه ببینید ستمکار ستم میکنه، از قدیم گفتن این پایین اگه تو ستمو بپذیری تو هم بدبختی. یارو دنبال یه خر میگرده سوارش بشه، اگه تو خر بشی سوارت بشه تو هم بدبختی، تو هم باید جفتک بزنی یارو بندازی زمین، شما جفتک نمیزنی. حالا یه آخونده نشسته چنین مزخرفاتی داره میگه، همه هم براش دست و کف میزنن. تا حالا ما نشدیدیم توی 40 سال یا کسی آخوندی رو از همینا از این تیپا بگیرن این عمامه شما کن بنداز دور گردنش خر تو جامعه بکشن، به خدا اگه کار بکنید مردم براتون دست میزنن، هیچ کس نمیاد مانعتون بشه. بعدم به خاطر اینکه میخوان اینا الان شما رو که با کرونا بکشن دیگه، یا گم با جنگ ایران عراق کشتن، اعدامتون کردن، چه کردن حالا که با کرونا دارن میکشن تو. خب قبلی که بکشن تو بگیرید پدر سوختهای حرمزاده رو خدمتشون برسین، مزخرفاتو میگن. شما ببینید جز جنگ ایران عراق فرماندهان نظامی ما رو، عمرای ارشد محمد رضا شاه رو که چقدر خرج اینا شده بود، اینا چه جور قتل عام کردن، کشتن به بهانه کودتاهایی که خودشون میافردن. بعد بیش از 100,000 جوان این مملکت رو، خیلی هاشون رو من میشناختم تو مشهد و تهران و اینا، همه فرهیخته، خوش بیان، خوش سخن، به اسم مجاهد خلق اینا پخ پخ پخ، بیش از 100,000 تا رو اعدام کردن و کشتن، بیش از 100,000 تو نسل نسل آگاه و خردمند و نظم و آهنین بود بچه ها. شما همونجور نشستین چایتون رو خورد. خب بابا شما که جون مف مف میزنن میکشن دون، الان که با کرونا بهتون میگم میخوان 2-3 میلیون شما رو بکشن، پاشید دیگه آخونده نظر دی حرف بزنن. مرسی از پرویز صیاد برای کارش. خانم آقایان، دوستان گرامی، درود بر شما. از میان پیام هایی که به صورت گونگون از طریق شاهرهای اینترنتی این روزها بین ایرانی ها رد و بدل میشود، چند تایی بر این پایه بود که عیدمان عزا شده امسال. چه عبارت تلخی دیدن یا شنیدنش، آن هم در ایام نوروز. جشن سال نو با شکوهی که در سرزمین پهناوری به نام ایران برگزار می شد که نیمی از قاره آسیا بود و روی نقشه های قدیمی پرسیا خوانده می شود. در دوره‌ای که من پشت سر گذاشتم، این اولین سیزده بدری است که مثل بسیاری از هموطنانم به جای زدن به دشت و دمن به انزوای خانگی تن در دادم. خوش کنید به جغد اول. و نوروز عید زرتشتی هاست و اسلام به طور جد با این مسئله مخالفت کرده. دین ما عید فطر و عید قربان را عید می داند. علف از توی زمین در میاد، برای من که عید نیست، برای اون گاو و خر عید است که باید بهتر بچره و بهتر از این زمین استفاده بکنند. بنده که علف خار نیستم که بخوام خوشحال بشم. این لذا بر ماست که نسبت به نوروز هیچ اقدامی نکنیم. گوش کنید به جغد دوم. روز نوروز عید عجم است، اما روز قدیر عید همه ملائکه خداست، عید تمام ائمه اطهار است. این تازه ترین ترهاتی است که حضرات درباره نوروز به هم بافتند. اما چرا گفتم جغد؟ حیف جغد.
جغد پرنده زیبا و بی آزاری است که میان پرندگان شهره است به هوش و دانایی. تازه حضرات خود را اهل کتاب هم می خوانند. نخواندند که نوروز رگ و ریشه در کجا دارد؟ نخواندند که نوروز تنها جشن سال نوی غیر مذهبی در جهان است که پیوند با طبیعت دارد و با مردم که بخشی از طبیعتند. نخواندند که نوروز جشن برکت و باروری است با خدمتی بیش از تاریخ مدون آدمیزاد و پیش از پیدایش نوشتن و امکان خواندن. فاصله زمانی نوروز با اعیادی که حضرات نام میبرند مثل فاصله خورشید است و خشت خام سر قبر آقا. تفاوت آفتاب است با آفتابه. لابد این دو فیلسوف فیلم عقب حالا با دومشان گردو میشکنند که امسال با شیوع ویروس کرونا خواست 40 سالشان به بار نشست و برخی از ایرانیان عیدشان هم با ویروسی که شیوع گستردهش بیشتر ناشی از جهالت و غفلت همپالکی های خودشان در حوزه های مثلا علمیه بوده است. اما این ویروس خطرناک امیدوارم تا کنون دریافته باشند که برخلاف راه و روش خودشان خودی از غیر خودی تشخیص نمیدهد. تبعیض قائل نیست که یکاش قائل بود و از ابلهان و بیخردان و زهد فروشان آغاز میکرد. بگذاریم. در ماندگاری و پایایی نوروز ویروس کرونا که سهل است، هیچ بلیه مرگبار دیگری و هیچ حکومت فاسد و فاسق دیگری را امکان مقابله نیست. برای اقوام ساکن در سرزمین باستانی ایران بزرگ، نوروز هزاران سال از هزاران بلیه و بحران گذشته است و تا هزاران سال دیگر نیز خواهد گذشت. با نگاهی به پایکوبی اقوامی که گرامی می‌دارند این یادگار کهنسال فرخنده را، تا نوروزی دیگر همه باورمندان این آیین خجسته را از گزند ویروس کرونا و ویروس‌های آسیب رسان دیگر در امان می‌خواهم. خانم رمزی این دکور قشنگ برای ما تو باغ درست کرده، بذاریم بشینیم شما ببینین همه چیزش طبیعیه. حتی این تخت هم طبیعی درست کردن با چوب و فلان اینا. طبیعت زیبا میخواستم بهتون بگم خودش قشنگتره تا اینکه ما تابلو بذاریم و پروژکتور بندازیم و فلان. نور خورشید به مراتب خیلی بهتره که پروژکتور بخوایم بندازیم. خب شما ببینید که در رابطه با این روحانیتی که میخوام دیدین و موارد دیگه، فکر نکنید که همین آخوند است تو مسجد نشسته. بچه ها اینه که الان میخوام 3 دقیقه 2 دقیقه به شما نشون بدم صحبت‌های وزیر ارشاد خود امیناست، آقای دکتر مادرانی. حوزه علمیه در 40 سالی که گذشت در واقع سازماندهی شده و نهادسازی شده. من 3 مورد رو عرض میکنم، ببینیم که این 3 مورد در واقع چگونه دارن کارسازی میکنن یا نسل جدید رو میپرورانن. دانشگاه مفید، دانشگاه ادیان و مذاهب، دانشگاه بین‌المللی مصطفی. وقتی که شما این دانشگاه ها رو نگاه میکنین، تعداد دانشکده ها، مراکز پژوهشی، تعداد دانشجویان، انتشارات، فرض بکنیم که ما در 40 سالی قبل از انقلاب 1 مجله مکتب اسلام داشتیم، الان فقط دانشگاه ادیان و مذاهب 8 تا نشریه داره که یکیش انگلیسیه. یا فرض بکنیم که در دانشگاه مصطفی ما شاهد دانشکده‌ای هستیم که زبان و ادبیات فارسی، عربی، انگلیسی، فرانسه، روسی در واقع اونجا تدریس میشه، بحث میشه. یک نسلی در واقع دارن تربیت میشن. حالا به لحاظ کمی هم ارقام قابل توجه. جامعة المصطفی حدود 25 هزار نفر فارغ التحصیل داشته که در واقع بخش ایرانی هستن، بخش غیر ایرانی. این یک بخشه که در واقع نسل جدید دارن تربیت میشن. نامهای مطرح هستن، فرض بکنیم که به عنوان مرکز مدیریت حوزه علمی آقای عرافی یا رئیس جامعة المصطفی آقای عباسی، اینا چهره های در واقع علمی درجه اولی هستن. وقتی شما آثار اونها رو میبینین، سوابق رو میبینین. وچه دیگر کادسازی، من گمان میکنم که آیت الله خامنه ای با تدبیر و در واقع با صرافت لازم این کار رو انجام دادن. ایشون درس خارج خودشون رو از سال 1769 یک سال بعد از رهبری شروع کردن. تقریبا امروز که ما صحبت میکنیم در این نزدیک به 30 ساله
اگر ما فرض رو برای بگذاریم که هر دوره نزدیک به 10 ساله یک نسل آمدن و درس خارجیشون حضور داشتن، تقریبا بین 2 تا 3 هزار نفر رو ما میتونیم تخمین بزنیم کسانی هستن که شاگردانی بودن که آمدن. بعد این مجموعه این ملاحظه رو بایسته در نظر گرفت که اولا اینها به نحوی در ستادها و در دانشگاه ها و در نهادهای زیر مجموعه رهبری حضور دارن. اینها کسانی هستن که در واقع عملا با طرز فکری که مطرح شده آشناتر هستن، به اضافه اینکه شما الان با نسل از روحانیون آشنا هستین که به خوبی زبان دومی رو غیر از عربی آشنا هستن، به خوبی امکانات اینترنت و ارتباط با جهان رو با خبر هستن. شما فرض بکنیم که سایت دانشگاه مفید رو من امروز می‌دیدم، شما می‌بینید که آقای در واقع دکتر حقیقت از دانشگاه مفید در دانشگاه هاروارد با آقای دکتر مایکل سندل نشسته صحبت کرد، بسیار صحبت درجه اول و مهمی. هیچ وقت ما در واقع این تصور رو از روحانیون و از دانشگاه‌هایی که در قم هستن، اطلاعاتی که به شما میده اطلاعاتی داره بهتون میده، بگید بده خر بلندشو ببین چه مملکت چه خبره. این حرفی که داری میزنی ضد نظام جمهوری اسلامی، چون داره یک سری اطلاعاتی رو به شما میده که تو نمیدونی، که روشن بشی که آقا این مملکت کجا داره میره، چه پولایی داره هرون بره. حالا که اینها رو تا این اندازه ما دیدیم، ببینید الان مشکل ما مشکل کرونا است. من 6-7 تا برنامه روی زمینه رفتم صحبت کردم، حالا میخوام در تداوم همون حرفای عرایزی بزنم یا حرفای بگم. شما ذکاوتمندانه باید بشین اونجا گوش کنید. شما اگر 2 ثانیه حرف منو نفهمید، 2 ثانیه بری دستشویی یا بری چای قهوه‌ت بیاری بخوری، پرتی از قضیه، هیچی نفهمیدی. این تایم سالیم صحبت میکنیم، همه چیز رو بایستی دقیق حساب شده فکر کنید، مثل خط خطی که توی کلاس و درس و مدرسه برامون مینوشتن یاد میگرفتیم. اوکی، حالا الان دعواز سر شما رو بند کنن که آقا این ویروس عمدی بوده یا سهوی. اولا در مورد سهوی بودنش که کمتر کسایی، یعنی غیر از باندهای حکومتی میگن، چون اونها نمیخوان درگیر بشن و بعد نمیان زیادن بازش بکنن. اونایی که باز معتقدن که این وی نبوده، عمدی بوده. روی عمدی بودنش اگه بگن بوده، خب باید بگن کار کی بوده. اگه بخوام بگم کار کی بوده، جنجال را میفته. یهو آمریکا قرار نیست که تو برنامه باشه، ولی تا ترامپ میاد میگه که آقا این صرف مال چینی هست، اینا یا بیچاره آمریکا را میندازن. اون کشور همینطور قرار نیست که اونا فکر میکردن که اون یکی دیگه نخست وزیر میشه، ولی نه همون شد، دوباره باز اونجا را میان میندازن. اینه که این موارد رو دقت کنید. این ویروس مثل تمام ویروس هایی که هر 100 سال یه بار اومده، آخه امام زمان و سوشیانت و آقایل میترا که پایگذاری اندیشه بود، گفت هر موقع جامعه بدبخت بشه، بیچاره بشه، هر 100 سال یک ناجی میاد، این ناجی کوچک، و هر 1000 سال یک ناجی بزرگ میاد که بشریت رو نجات بده. حالا هم قربون و قد و بالاتون برم، این ناجی ها هی اومدن یه جورای دیگه، البته تو این سال ها اومدن و دقیقا هم 100 سال به 100 سال اومدن. شما برین تحقیق و پژوهش هم بکنید، ببینید 100 سال به 100 سال اومدن، متوجه میشین؟ اما ویروس حکومتی نیست، یعنی حکومت آمریکا اینو ننداخته، حکومت چین اینو ننداخته، حکومت نمیدونم که و کی رو ننداخته، روسیه اینو. این گورگ سایروسه. گورگ سایروس اقتصاد جهانه. اقتصاد جهان میتونه ایرانی باشه. الان من بهتون میگم ببینید، شما هم اقتصادی که تو ایران داریم با سرمایه داری که تو ایران ما داریم، شما ابلها و دانشمندان، شما آگاهان و شما ناآگاهان، نمیدونید، نمیرید حقتون رو بگیرید. امروز من بهتون میگم خوب گوش کنید، این ثروت حد و مرز و دین و آیین نداره، همه جا هست. این ثروت که الان من اسم 4 تا رو قبلا به شما گفتم، این سیستم نوین پولی جهان، سیستم انتلیجنت آرتیفیشیل، یعنی ذکاوت مصنوعی و ذکاوت رایانه‌ای. امروز شما بایستی بتونی از این قضیه استفاده کنی، از این تکنولوژی جدید و مدرن. اگه نتونی زندگی بکنی، وبال جامعه هستی، مزاحمی. تو اگه نتونی با یه اسمارت فونت که و میکروسافتی که توسط آقای بیل گیت داره میشه از آمازون خرید بکنی و از امکانات مارک زکربرگ و بعد امکانات اینترنتی مثلا تو فرانسه دست آقای زاویه نیل هست، یک بخش دیگه از ثروت جهان که تو همه بانده است دست آقای ریچارد برانسون هست در
انگلیس، بعد صاحب توییتر رو شما دارید، ثروت بالایی داره، صاحب کمپانی دیگه دارید، از اینا چه یه بار فکر وزیر با تو این دو هفته میگه چهار نفر، بعد چه این چهار نفر بخشی از همون جامعه خانوادگی 120 225 300 تایی هستن که ثروت جهان دستشونه، در رابطه با هم مشترک و شریک هم هستن و هوای هم دارن و اینها حالا میگردن. خب حالا این ویروس کشوری نیست که حکومتی باشه، جهانیه. به همین دلیل سرمایه‌داری جهانی هم میتونه بیاد توی ایران کارخونه بکنه، هم توی چین، هم توی اروپا. ملیت هم میتونه هم بره زن بگیر چینی بشه، هم ایرانی بشه، هم آمریکایی بشه. واسه ملیت مسئله نیست. هدف اینه که این 100 سال یه بار این پیغمبر، این امام زمان، اونی که امام زمانی که کار میکنه، مرد حسابی، خوب گوش کن، بیاد و یه کاری بکنه. حالا اینو که ما نفهمیدیم تا حالا، هیچی دیگر هم نخواهیم توانست بفهمیم. عزیزان من، شما در نظر بگیرید کشتی نوح، همه تون شنیدید که کشتی نوح رو، کشتی نوح رو همه شنیدید که چی هست و کی هست و کجا هست و چی کار میکنه. کشتی نوح نگاه کنید، اینم این گربه ما هست، میاد اینجا هی میخواد برنامه بره، بهش میگم پدر سوخته، برو اونجا، هی نه تو دست پای ما، هی میاد. احترام بذارید به حیواناتتون، برو سر کارت از کار میکنید. تو کشتی نوح باید یک دیوی سمبولیکه در مقطعی در جامعه ای، یا شما همه تون باید برین زیر آب. چرا؟ چون رعایت نمی کنید یک سری مسائل زیستی رو. هر کسی دلش میخواد یه ماشین برداره رانندگی کنه، هر کسی دلش میخواد برای بچه‌اش تا 18 سال شده یک ماشین بخره، پوز بده، فلان بکنه. آقا طبیعت رو داغون کردی. خیلی الان عکسای میندازه میگه آقا ما اون کوه ها رو نمیدیدیم تا چند وقت پیش، حالا که قرنطینه شده میبینیم. یعنی آقا هوا چقدر صاف شده، آقا چقدر زندگی فرح بخشتر شده و و. خب یه گدایی هم کشته میشن، مگه توی جنگ های که در طول تاریخ بوده چند نفر اونا میگن هم حواظ نگیرند در خبر بهت میگم، بعضی الان با خودش میگم بابی سیاه شرستان خودش توی این آسان میگن در خبر چون میدم بشارت، با قول آقای امام مهدی به شما میدم بشارت، امام مهدی میگه بگو بشارت. عجب دنیایی و نمیفهمن ما چی میگیم. میگن الان همینطور که من صحبت میکنم بعضیا با خودشون میگن نکنی دعوی این سیاوش عربستان یه خودش با اینا باشه. در حالا خواهیم رو بهتون بگم تو جنگ ها چقدر از شما کشته شدین و میشین، تو همیلان توی یمن این همه کشته شدن، شما تعداد چی میدونی؟ این دعای شما چقدر آدم کشت، شما تعداد چی میدونی؟ میدونی چقدر یزیدی زرتشتی، چقدر کرد، چقدر مسیحی کشت؟ خبر داری؟ یهودی ها زدیت با یهودی که در جهان هست و فعالم هست نمیگن، چون شخصیت دارن. زدی یهودی هم زیاده در کشورهای مختلف، یهودی ها رو میکشن، یهودی ها رو آزار میدن. تو این فرانسه سال چند هزار نفر فرار میکنن از فرانسه از زدیت با یهودیتی که وجود داره، آنتی سمیت میگن، فرار میکنن از این مملکت. برید روی اینترنت واقعا مطالعه کنید. خب این حیواناتی که اومدن اینجا دارن آدم ها رو جور میکشن، این هم خودش یه جور قتل ها میکنه میکنن. حالا هم سایروس اومده با ویروسش. خب این ها میگن که آقا این این کشتی نوح یه منطقه ای رو پاک کرد در مقطعی، باز با داشتید توش در طول تاریخ قبل از این کشتی نوح یا بعدش، شما قوم لوت دارید، قوم لوت لوتیان، یه قوم لواتگری هستن که آقا دو تا بچه خوشگل من تو خونه آقای لوت، اینا میخوان شب بیان بچه ها رو بدزدن. بعد میان لوت میگه بابا دخترای ما رو بگیرین لاغر باشون عروسی کنین، بی بچه‌ها کار نداشت. میگه نه دو تا بچه خوشگل ما میخوایم. خب اونا هم یهو میگه بابا تو زن بچه‌ت آقای لوت بردو برو بیرون پشتت هم نگاه نکن، چون میخوام بمب اتم بندازم اینجا، آتش فشان بکنم، داغون کنم این شهر رو و میکنه. حالا بعد اون همین جریانات خودمون، شما روی اینترنت بزنید تا اون و با آنفولانزا از همین سال قرن 17 هم بزنید، ببینید در قرن 17 هم این طاعون چه سالی اومد؟ 1720. حالا 100 سال بعدش باز بایستی امام زمان بیاد آدم کنه شما رو. ما دارم میگن برید ببینید که وبا کی اومد. 1820، 100 سال برید ببینید آنفلانزا کی اومد. آنفلانزای جهان اومد یه بار از
اسپانیا، یه بار از اندونزی و تایلند و فلان، خلاص یه جایی اومد همه جا رو گرفت. 1920 آنفولانزای جهانی اومد ترتیب ملت. حالا من به شما گفتم دین کانت نوشته سال 1980 که 2020 و میاد اینا، عزیزان من اینا تو سربازان امام زمانن، همه تشکیلاتی دارن کار میکنن، تو ابله نمیدونی امام زمان چه خبر میده 2020 چنین میشه، 2020 چنین میشه. ولی این امام زمانهایی که در طی این سال آمدن تکرار تاریخ بوده، تو رو به جان هر کی دوست داری، تو هر کی هم میخوای باش، استاد دانشگاه، پزشک، راننده تاکسی، موتوری عزیزم کار میکنن باش، کوله بران نازنین ستم دیده من، یا نمیدونم فلان آدم خرپولی که میلیاردها دلار پول داره، یا صاحب فلان بانک، یا رئیس فلان. شما شنیده بودین اینو پیش از اینکه ما منتشرش کنیم در، خب میدونید که من وقتی برنامه‌ای هست دارم میام خدمتتون، هفته یه بار پنجشنبه شما رو میشنوید. اما خیلی از حرفای ما جدا از اینکه از 30-40 سال پیش تو کتابمون گفتیم هست، قبلی که من بیام پیش شما یه هفته بشم، اصلا میگم که تمام بشه میرم خبر جدید میفرستم بچه‌هام پخش میکنن، نظریات جدیدی که باید بگم من میگم پخش میکنم. قدیم مثلا جریان امام زمان قدیم ما تکرار میکنیم در مورد چهارشنبه سوری، در مورد سیاوش، در مورد 13 به 10، در مورد نمیدونم چه که ما قبلا نوشتیم، چون فقط لازمه الان اینا رو کپی کلی کنین که نمیذارنتون بکنین. خب شما این 1720 1820 1920 به 2020 خبر داشتین؟ خب نداشتین دیگه. حالا تا اینجا که بهتون گفتم، میخوام به این مسئله برسیم عزیزان من، که ما اگر نیاییم و تاییتون نره تو این وباها و آنفولانزا و تا اونهایی که از 1720 100 سال اومده، قبلش هم بوده ها، قبلش تو تاریخ ثبت نشده و حالا من نمیخوام ساعتون دارم بهتون گفتم از کشتی نوح بوده تا قوم لوط و الاخر، فهمت بره بالا. از این بعد اون ابلها بگین فهمت بره بالا، بعضی که وقتی سوالایی میگن بعد بشین گفت فهمت بره بالا، ما همه با هم مهربونیم، فهمت بره بالا. حالا اون چی که من میخوام امروز به شما بگم عزیزم اینه که ببینید، این کرونا اومده، هدفم اینه که میلیون ها نفر کشته بشن. حالا رهبران جهان دو جورن، یه جوری که میترسن که صندوق و جیبشون خالی بشه، که 4 سال دیگه که میرن یا نمیرن، یا 2 سالش مونده 6 ماهش مونده، نمیدونم پولا رو که میخوام بالا بکشن کم بکشن. این طایفه میگن آقا قرنطینه تموم، بریزین توی خیابون کار زندگیتون بکنین، قرنطینه تموم، علیه انتخابات ماست، علیه جیب ماست. حتی من شنیدم رئیس جمهور ایران اینو گفته، درست هم هست، گفته آقا 3 میلیون آدم کشته بشه، بهتره که از قحطی اینا بی پولی بی خانه بریزن ما رو در بداغون کنن، بذار برن بمیرن. من میخوام اینو بشم، حتی آقای ترامپ هم همین گفته، ترامپ هم گفته اینا میخوان روی انتخابات به من ضرر بزنن، اقتصاد ما نمیکشه که ما 2000 دلار بدیم فلان اینا، همه باید برن سر کار. ولی دیشب نه پریشب، نمیخوای پس پریشب، این جوان خوشتیپ رئیس جمهور ما که یک سال پیش از اینکه رئیس جمهور بشه بشارت رئیس جمهور شدنش رو من دادم بهش، خانمم با من بود با آقای رئیس جامعه یهودیان اروپا، گفتم تو رئیس جمهور آینده ایرانی، گفت نه آقا ما کجا فلان اینا. بعد یک سال شد و بعد 9 ماه حزبش تازه تشکیل داد. حالا این جوانیست که به مملکت و میهن و تاریخ مردم میاندیشه تا بین که چه کسایی کمکش کردن رئیس جمهور بشه. میگم من رئیس جمهورم، به مردم خدمت بکنم. اومد دوشنبه شب که صحبت کرد گفت من تا 11 ماه می قرنطینه رو میبرم. وقتی گفت قرنطینه رو میبرم، حمزه گفت ناراحتم اونم که پولمون نداره نباشه، من بهشون میرسم. و همین الان نیم ساعت پیش از اینکه من بیام برنامه رو برای شما چیز کنم، یکی از بچه های نازنین ازش سپاسگزارم این ویدیو رو کوچیک فرستاد که سنده، هنوز از دیشبش اون نگذشته، شما ببینید سند که سریع هم انقطاع میکرد برای معاش مردم. خدایی دمش گرم، میگه تو خونه بشینید، ولی بهمونم میرسه حقوقمونو، بیکاریمونو که میده هیچ. الان این بونایی که داده دونه ای هفیوره، ما هنوز کلیشو خرج نکرده بودیم، امروز اومدن درمونو زدن دوباره
چیزی حدود این 6 تا هر کدومش 10 ورقه 3 یورو 50 سنتیه. 10 تا 35 تا 210 یورو ایناست. 170 یورو درست یه هفته در روز پیش داده بود، هنوز نتونستیم تمومش کنیم، ولی تا آخر امسال ببینید این معاشو خیلی نخواهم تونست بگیرن. افرادی که همون دارم بهت میگم به دردی جامعه نمیخورن، باید بمیرن توی همین کرونا. اونا کیان؟ اونا کسایی هستن که همش میشینن حرف میزنن، نه فقط از تلفن برای درو واتساپ فوش برای عبدالله بفرسته، حسین بفرسته، چرت پرت بگه، بلد نیست اصلا یک مساج رو بخونه، همش بلده بفرسته. از تلفن بلد نیست چگونه استفاده میکنه. حالا سنش هر چقدر هست ولش کن. چه برسه که حق و حقوق خودشو بگیره. آقا حتی یه بار وقتی که اون آقا اومد گفت ما وضع مالیم خرابه، اومدم اینجا بازار نمیتونم کار بکنم، لااقل آقا اسحاقه اومد یه حرفی درست حسابی زد. آقا اسحاقه اومد گفت آقا این ما 2 میلیون تومان میتونه بره بگیره، از ما پول گذاشتیم براش، بلد نیست، بره یادش بدیم بره بگیره. خیلی وقتا تو همین فرانسه جای دیگه هست یارو بلد نیست. خانمی تو آمریکا، من دیروز باهاش صحبت میکردم، آمریکایی هم هست، بلد نیست که چجوری باید بره 2000 دلاری که میخوان بهش بدن 1000 دلار بگیره، بلد نیست. قبل از هر چیز باید مایکروسافت بیو کنی با اینترنتت، و اگر نه با تلفن اسمارت فونت باید استفاده کنی، وارد بشی بدین چیکار کنی، بزنی فلان بگیر. اونجوری نیست که بری تو صف وایسی، چون تو صف وایسی که ممنوع دم اداره فلان، اداره فلان پری بگیری، که بعدم اگه تو نشناسن ندونن کی هستی کجا هستی پول داری نداری، که نمیتونن میان در خانه در بزنن بهت بدن، که مثل کویت نیست که یارو رفته میگه انقدر قضا آوردن که ما تو یخچال جا نداره. خب حالا پس استفاده از این تکنولوژی مدرن یکی از دلایل اصلی این هست که شما بتونید استفاده کنید از امکاناتی که به شما تعلق میگیره. امکاناتی که به شما تعلق میگیره شما نمیتونید استفاده کنید. وای تقصیر کیه؟ نه بفهم اینم تقصیر کیه. حالا پس خواهش کنم جایی نرید و بشینید که میخوام یک موضوع خیلی قشنگ و خوب و واقعا مفید رو به آگاهی شما برسونم، و بعد از این جریان گاو یارو یارو یک وام گرفته نمیتونه بده، بانک احمق که نباید بیاد اذیت کنه یارو رو تو حالات کرونا، اذیتش کرده یا مونده گاو رو پس بده. شما این گاو رو ببینید تا من بهتون بگم که شما بچه ها تو مملکت چقدر پولدار هستین و چه جور بایستی بیاین پولاتون رو بگیرید. الان من بهتون میگم، الان دیگه بعدی گاوه میخوام بگم گاوا نذارین به دوشنتون، پول دارین از اون پولاتون استفاده کنید. اندر حکایت گاوی که حاشیه ساز شد، قصه از این قراره که مالک گاو از یکی از بانک های قم تسهیلاتی رو دریافت کرده بوده، پس از تماس های مکرر مسئولین بانک بابت پرداخت اقساط وام تصمیم میگیره یکی از گاوهاش رو به عنوان بدهی به بانک تحویل بده. امروز اومدم به ایس، گفتم به ایس یک ماه میدون بسته است، مال نمیخوام، به من 2 ماه مهلت بده حساب زامنم باز کن که دیروز بسته. گفت نه اشکالی نداره. گفتم به ایس من اونجا مال نمیتونم بفروشم، بگم بیام جلو بانک شما بفروشم. گفت من نمیدونم، من حساب باز نمیکنم، با پول بده بیا اینا. چقدر بده کار بودی؟ 10 میلیون تومان. 90 میلیون بوده، 80 میلیونشو دادم، 10 میلیون تومان مونده. چه قول 12 داده بودم نتونستم. رسول سیمرغ که خودش رو یکی از دامداران دامشهر قم معرفی کرده، افسوده با توجه به شرایط کرونایی امکان خرید و فروش دام براش فراهم نبوده. خب آقای گاودار و دیگر مردم، بچهای عزیزم، شما روی تریلیاردها دلار، چقدر تریلیاردها دلار پول نقد نشستید. نفت رو ولش کن، نفت رو ول کن، اینا گوش کن که سیاوش هفستا بهت میگه. پولی که تو داری رو دارم بهت میگم و گوش کن، به این پول اندیشه کنید، برید دنبال این پولتون. پاشید، با کرونا چند میلیون نفر کشته میشن، پیش از این که با کرونا کشته بشید پاشید این پولاتون رو بگیرید از این آخوندهای ابله. حتی زمان احمدی نژاد که همه فوش و خارمادت بهش میدادید و میدادید تا همی الان، و این آقای رحیم مشایی هم برای شما رفت تو زندان، بدبخت بیچاره زرتشتیه که اصلا از عناصر نفوذی بود که بتونه یه کاری بکنه، بنده خدا انداختن تو زندان، یک نفرم اسمش نمیاره. حتی اونایی که مدافع زندانیان سیاسی هستن اسم باند خودشون میارن، اسم رحیم مشایی رو نمیارن، که رفت جلو سفارت انگلیس، حکم نماینده انگلیس رو پاره کرد. انگلیس هم همیشه همینطور بوده، هر کی بهش درگیر بشه از بین میبره، اگر رضا شاه باشه حتی محمد رضا شاه باشه،
وقت شما ابله اونجا نشین اسم چهار تا زندانی سیاسی که همه ارادت دارن میارید، رحیم بشیر نمیاره چون مالو با اون. حالا اینجا تو از تایید و تعریف دارم به شما خبر میدم، گوش کن خبر. به قول امام زمان بشارت، امام مهدی، احمدی نژاد که اون موقع رئیس جمهور بود، گفت ما میلیاردها دلار ذخیره ارزی داریم، خاطرمون هم جمع جمع. اصلا هیچ کی نفهمیده چی میگه. حالا الان بچه‌ها میخوام به شما بگم، سیاوش اوستا به شما میگه، قاطع میگه وای میسته. بعدم عرضه داشته باشید، یه کاغذ قلم ده نفر بشین دنبال هم پاشین راه بیافتید، اینایی که من میگم رو برید تحقیق کنید. اگه با اینترنت بلد نیستید اینا رو در بیارید، اگه شعورتون بلد نیست با بیل گیت رو استفاده کنید، میگه بمیر بهتر از این که باشی، پاشید برید دم جاهایی که باید برید توی هر مملکتی، اینایی که من میگم در بیارید. چون تمام شرکت ها و کمپانی های دنیا یک ترازنامه دارن که سال به سال در میارن، او ترازنامه رو شما بایستی بری بخوای از اداره بازرگانی از هر جایی جایی داره و در بد بدن. مثل ما میتونیم دولت ایران و حکومت ایران، احمق های حاکم بر سرزمین اوری، شما میتونید با ثروتی که من الان میگم بهتون که دارین تا 30 سال، 10، 20، 30 سال خرج و معاش مستضعفین و محرومان و کسانی که تو مملکت من پول ندارن رو بدید. در خونه بشینه شما، بهتون بارها گفتم از 2 میلیون تومان تا 10 میلیون تومان نسبت به ارز کنونی به اینا پول بدید که زندگی کنند. به اونایی که نمیتونن برن کار کنن، نمیتونن چه بکنن، تا 30 سال. تازه بعد 30 سال هم تمام میشه، چون این ثروتی که میخوام بهتون بگم روز به روز بهش اضافه میشه، 30 سال دیگه باز 30 سال تمدید میشه. اینو بفهمین چی میگم. اینی که امروز داره سیاوش اوستا به شما میگه خیلی مهمه، به بقیه برسونید. اینها رو توی واتساپ و تلگرام به مردم پخش کنید، نه اونایی که خود وزارت اطلاعات میشسته لشکر سایبری خودشو دشمن اینا براتون میفرسته، تو رو جون ننتی رو برام بفرستن میفرستی. این مهمه که میخوام بهتون بگم، اینها مهمه که تا این سالها به شما گفتم که نمیخوان شما بفهمید، نمیخوان شما بشنوید. ذخیره ارزی ما، خود احمدی نژاد اون موقع گفت که خیلی زیاد بوده، خودش به ما گفت. حالا ذخیره ارزی دولت ایران عزیزان من فقط سول سال گذشتهش بوده 130 هزار میلیارد تومان. چقدر؟ 130 هزار میلیارد تومان ذخیره ارزی. و فقط عرض کنم خدمتتون که یکی از ذخیره ارزی، یعنی وقتی که سودش اینقدر بالاست، پولی که موجود هست به مراتب بیشتر. حالا از این که میای بیرون، شما در ایران صندوق‌ها و بنیادهای پولساز بسیاری داری. من چند تاشو فقط بهتون میگم، وقت ندارم، برنامه الان تموم میشه. با همه ایناست که میتونن به شما ماه 2 میلیون تا 10 میلیون بدن که نرید کار کنید، که نمیرید از کرونا، ولی اینا میخوان شما ببینید. چون توی باند جهانی امام زمان جهانی گورگ سایروس هستن، سایروس گورگ هستن، و اونا دلشون میخواد شماها بمیرین. هدف و پروژه اینه که اونهایی که نمیتونن تکنولوژی جدید استفاده کنن باید بمیرن. این از سالها پیش برنامه‌ریزی شده بود که یک عده‌ای که میتونن تو خونهشون بشینن کار کنن، تو خونهشون کار کنن، چرا باید بمیرن؟ خب بلد نیستی تو، باید بمیری. دولتت هم مجبوره که میره برای همه به رئیس دولتت واکسنر زدن که زنده بمونه، بیماسک هم بیاد جلو تو بگرده، بهت هم به ریشت هم بخنده، به خریتت هم بخنده. یکی دیگه از عرض کنم خدمتتون، مثلا شما در نظر میگیم بانک سینا، بنیاد پهلوی رو میشناسین؟ اسم گذاشتن بنیاد علوی، تو خارج سرمایه‌گذاری شده بود. اینها همه توی کادر بنیاد مستضعفانه، و این بنیاد مستضعفان چندین میلیارد در ماه وزونم بهره داره. که بگذاریم که بانک سینا و شرکتتون، شرکت نفت به نام شرکت نفت مهران و جای دیگه مثلا سرمایه‌گذاری. یکی دیگه از صندوق‌های پولساز ایران صندوق توسعه ملی است که ذخیره ارزی اصلی اصلا اونجاست. بیش از 100 میلیارد دلار اونجا پول نقد. 100 میلیارد دلار پول نقد. 100 میلیارد بیشتر میشه از این کرونای دو ماه ملت و مردم و سرزمین من. یکیشه. ده های جور هست. امام رضا خرا میرید اونجای پولو میندازید، میخواین شفا بگیرید. ابله ها. آستان
قدس رضوی 89 تا شرکت داره که در 44 تا از این شرکت ها بالای 50% سرمایه گذاری داره و در زمین های عمران، ساختمان، عرض کنم خدمتتون امور مالی، بانکی و تجارتی، صنایع سبک و سنگین، دامداری، صنعت رایانه‌ای، صنعت خودروسازی و فناوری اطلاعات و و فعالیت میکنه که هر کدوم از این نایی که من برشمردم خودش یک زیر مجموعه شرکت هایی داره که چندین هزار نفر کار میکنن و چقدر پول میسازن. آقا من نمیگم، شهردار مشهد اینو گفته، شهردار مشهد حتی اینو گفته بود، صداش هم از روی اینترنت برید گوش کن. از قدیم هم من میدونم که وقتی طبسی بود آستان قدس و آقای حسینی مهر، آقا حسینی مهر کجایی؟ درود دارم به در موردش صحبت کردم، شهردار مشهد بود 40 سال پیش، تظاهرات گذاشتیم بر علیه آخوندا، شهردار آمد جلو ما قدم زد. این حسینی مهر اگه زنده است بیداش کن ببوسینش. ولی شهردار کنونی میگه آقا نصف اراضی مشهد و هومه، اصلا خراسان بگو، مال آستان قدسه که نه میفروشه و فقط اجاره میده، پول میگیره. چقدر این خودش داره میگه. و بعد میگه که خود شهردار مشهد میگه اینو، میگه فقط آستان قدس رضوی میتونه نصف جمعیت ایران رو، نصف مملکت ایران رو بگردونه. و شما اولاغا برو اونجا دو تومنی بنداز، ده تومنی بخوا حاجت بگیر. خب ابلهی دیگه جورج سوروس میاد ترتیبتونو بده بگه اینا برن، حالا توش خوبا هم میرن، خردمندا هم میرن، ولی مثلا یهو اگه جانسون هستی و تو هم زود میان مثل رئیس جمهور شما میان واکسن رو میزنن، تفکیر نبرمونه بهتر میتونه کار کنه تا ببینه که ستاد اجرایی فرمان امام 200 تا 300 میلیارد دلار پولشه، در 68 کمپانی و شرکت بزرگ و پولساز سرمایه گذاری کرد، اکثر کمپانی ها و فلان اینا رو زیر دستش. قرارگاه خاتم الانبیا، قرارگاه خاتم الانبیا فقط سال گذشته 300 میلیارد تومان بچه ها، چقدر؟ 300 میلیارد تومان سال گذشته درآمدش بود؟ نه، گوش کن بچه، 300 میلیارد تومان فقط به دولت مالیات داده، حالا سودشو برو حساب کن. و سال گذشته 100 تا پروژه بزرگ میلیاردی رو مثل نفت و پروژه های نفت و سدسازی و اینا رو انجام داده. اینا همه مال کمپانی هایی هست که مال حکومت جمهوری اسلامی و ولایت فقیهه، تمامی پولا تو دست اوناست و با این پولا الان میرن به فاطمیون حقوق میدن، به لبنان و سوریه میدن. میگم ملت ما ایرانیا اینا بابا فرسن، چون هم عرب است داره به حکومت میگه نمیفهمیم. او هم امام زمان مهدیه. خب اگه امام زمان سایروس بود که وضعیت بهتر بود، که همتون تکنولوژی اینترنتی رو بلد بودید، نه که فقط پخت تلفن این پختاب ما میگیم موبایل رو بگیری تو دستت فقط نفهمی که چی هست. آقا با این موبایل 1001 استفاده میشه کرد، 1001 استفاده میشه کرد. ما 10 تا دوربین داشتیم، دوربینای هر جنراسیونی که دوربین فیلم برداری اومده یا عکاسی. من از بچگی که تو مشهد بودم 9 سالم بوده، لوبیتل بود، لوبیتل دوربین عکاسی. بابام خدا رحمت کنه هر چی خواستیم برام گرفت، بعضیش هم خوب نبود ها، ولی هر چی خواستیم واسه ما گرفت. بعدم خودمون کار کردیم و تونستیم پولساز بشیم. خب آقا از بچگی ما دوربینا هر چی بوده میومده نو می‌خرید. الان ما حدود 10 تا دوربین فیلمبرداری مختلف داریم، ولی با اینی که دارم با شما صحبت می‌کنم اسمارت فون آقای بیل گیت همه کار برات میکنه دیگه. تو چه خب تو نتونی از استفاده کنی، کرونا بهت بخورد، نتونی بری حق خودتو بگیری، پولایی که من بهت گفتم این کارا رو بری، نفهمی بری دنبال آخوندا فوش خوار مادر به تاریخت بدن، به تمدنت بدن، به فلانت بدن، تو بری یا بخندی یا گریه کنی، چون ما کرونا باید ببره شما رو، به درد نمیخوری، کشتی نو میاد میبره، میاد میبره. تعارف نداریم توی زندگی. تعارف یعنی چه؟ فهمت بره بالا،
ما همه با هم مهربونیم، اما فهمت بره بالا. میشینم باهاتون صحبت کنم، جهانی از سخن رو به شما بگم تأثیر بذاره. و گذاشته من ازتون متشکر و سپاسگزارم. از شاهرود و تبریز و سیستان و بلوچستان و فلان، این بچه بلوچ شما ببینید، میشینید برنامه رو ببینید، من چاکرتونم با تلفناتون، با این دوتون. من موقع بر هم به عشق شما من زندم، به عشق این بچه، به عشق این دختر بچه که روی میلیاردها دلار پول نشسته، باید اینجوری آب رو ببرید در سیستان و بلوچستان. قاضی چی کار میکنی اینجا؟ با این آب چی کار میکنی؟ قاضی از این آب هم میخورین؟ بعد مریض نمیشین؟ این آب شما یه آب نکنی؟ سیاوش عوستو، من اصلا گریه نمی کردم. یادم میاد کودکی، نوجوانی، جوانی خیلی قوی بودم، گریم نمی اومد، پرشور، پرهیجان و همیشه می رفتم جلو. ولی خیلی وقتی با حال ایران گریم می کرد، با حال شما مردم ایران گریم نمیرید یقه ای پفکزار بگیرید. به جایی که 1 میلیون نفر شما رو نمیخوان، با 2 میلیون نفر شما، 3 میلیون نفر شما گفتن، همین رهبرا چه ریاست جمهوری چه ولایت فقیه گفتن آقا 3 میلیون اینا بمیره، ما گوشه ثروتمون هم دست نمیزنیم به اینا بده مفخوری کنن، میریم بهش آفریقا میدیم و لبنان و سوریه و عراق و تو پاکستان فقرای باچه اینا میدیم، میریم بهشون میدیم، حتی با آمریکا پیشنهاد ما آقا بخوای بیاد کمک کنیم حرام زاده. ولی به ملت ایران وقتی نمیده باشه حقت بگیر. آه اون علی هم گفته بود حق گرفتنیه، و علی گفته بود پاشید مردم، تاریخ ایران رو برید بخونید، جنبش هایی که برخاست به بهانه های خونخواهی حسین زدن اینا رو داغون کردن، جنبش هایی که برخاست رفتن به مکه حمله قرامته رو برید بخونید، جنبش های شعوبیه رو برید بخونید، بابک خرمدی رو برید بخونید، ببینید نادر شاه کی بود کجا برخواست، رضا شاه کی بود کجا برخواست، محمد رضا شاه کی بود چه کار کرد. پاشید تو ثروت خوابیدی، این دختر نازنین من باید بره خودکشی کنه، همه این همه من به خاطر یک تلفنی که آقای گلپا اینجا گیر کرده نمیتونی بره ایران. ما میگم آقای گلپا ما که خوشحالیم تو نمیتونی بره ایران، چه عجله ای داری میخوای بره ایران؟ همه از ایران فرار کردن، پرواز خالیه، تو ایرانه توی فرودگاه وای میسته، یک صندوق میاره پول، میگه بیا اینجا، کی میخواد بره ایران؟ $200 $200 نقد بده، نقد چون پول نمیده با حساب با تحریم، $200 نقد از اینا میگیره میذاره تو صندوق، میگه برو سر شب ما. گلپای عزیز اونجا نگهشون نمیذاریم بره ایران. ایران جمهوری اسلامی الان در نظر گرفته تا 3 میلیون بمیرن خیالش راحت بشه، بعد امپراتوری که مهاجرانی بهتون گفت اخوندا رو اینا گوش کنید، اینا مهم بود، دا امپراتوری خودشون دارن دنبال میکنن، اطلاعات درست هم به شما نمیدن، به خاطر همیه هی فیک نیوز میدن تو کله شما، فاطمه علی حسین همه رو تو خانه ها نشوندن که از اینا میگن، از این حرفایی که ماجرانی گفت که دارن اینجور آخوند میسازن به شما، کسی دالا گفته بود؟ یه حرفای دیگه که ما به شما میگیم اطلاعاتی که بدیم، کسی دیگه بهتون میگه اینا رو باید پخش کنی بچه، اینا رو باید در دنیا منتشر کنی، همه تون رو گذاشتن سر کار، همه رو جز به شادی نکوشید. بابوسه عمر بدرود، خدا نگهدار. طبیعت خداوند بزرگ زیباست و انسان زیباتر از او طبیعت هست، اگر انسان باشه، اگر با تکنولوژی پیش بره، اگر در خریت امام زمان نمونه. امام زمانم براتون گفتم باز برید هیچ چغندر بازی را بندازید نیمه شعبان معبون، برو دنبال کار خودت. سالنامه های 7000 ساله آریایی میترایی در پاریس منتشر و در سراسر جهان پخش می شود. این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است. امیهن تو بیش از 7000 سال پیشینه تمدن داری، چرا گریز یک تازی از روستایی به روستای دیگر تاریخ تو باشد؟ تازیان می توانند به تاریخ تازش خود و پیامبرشان به تمدنهای دیگر بنازند.
اما چرا تاریخ غارت و تپاول و ویرانی میهن و مردم تو روز شمار روزانه تو باشد؟ این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است.